روزی حضرت عیسی علیه السلام از صحرایی می‌گذشت. در راه و عبادتگاهی رسید که عابدی در آنجا زندگی می‌کرد. حضرت با او مشغول سخن گفتن شد. در این هنگام جوانی که به کارهای زشت و ناروا مشهور بود از آنجا گذشت. چشمش وقتی به حضرت عیسی علیه السلام و مرد عابد افتاد، پایش سست شد و از راه رفتن باز ماند. همانجا ایستاد و گفت: خدایا، من از کردار زشت خویش شرمنده‌ام. اکنون اگر پیامبرت مرا ببیند و سرزنش کند چه کنم؟ خدایا، عذرم را بپذیر و آبرویم را مبر. مرد عابد تا آن جوان را دید، سر به آسمان بلند کرد و گفت: خدایا، مرا در قیامت با این جوان گناهکار محشور نکن. در این هنگام خداوند و پیامبرش وحی فرمود که به این عابد بگو: ما دعایت را مستجاب کردیم و تو را با این جوان محشور نمی کنیم، چرا که او به دلیل توبه و پشیمانی اهل بهشت است و تو به دلیل غرور و خودبینی اهل دوزخ.